Hello there. سلام. We're starting a new series looking at the book of Haggai. داریم یک سری مجموعه جدید از ویدیوها رو تهیه می‌کنیم و توی این سری مجموعه ها می‌خوایم در رابطه با کتاب حجی صحبت کنیم. It's a small book. It's only 2 chapters long. کتاب حجی یک کتاب خیلی کوتاهه، فقط 2 باب داره. And it's a record of 4 prophecies of a man called Haggai. و این کتاب 2 بابی کتابی هستش که 4 پیشگویی که توسط یک نبی به اسم حجی شده بود توش ثبت شده. And these 4 prophecies are given over a period of 4 months. و این 4 تا پیشگویی هم توی یه بازه زمانی 4 ماهه گفته شده. In the year 520 BC. در سال 520 قبل از میلاد مسیح. When the Jews had been released from captivity in Persia and were being allowed to go back to Jerusalem and rebuild the temple. و زمانی هستش که یهودی ها اجازه این رو پیدا کردن که از بردگی نجات پیدا کنن، بیان بیرون و اجازه این که برگردن دوباره سمت اسرائیل، سمت سرزمین خودشون بهشون داده شده و میتونن الان برن تو سرزمینشون و معبد رو و شهر رو دوباره بنا کنن. And we're going to look at the book of Haggai, but today we're actually going to be in the book of Ezra. پس قراره توی این مجموعه در رابطه با کتاب حجی بخونیم، ولی این ویدیو در اصل توی این ویدیو قراره بخش‌هایی از کتاب عزرا رو نگاه کنیم. Because to understand Haggai, we have to understand the context, the history in which it's set. برای اینکه بخوایم درک کنیم کتاب حجی چطور نوشته شده و کی بوده، اول باید زمانش رو، اینکه کدوم قسمت از زمان تو تاریخ بوده رو اول درک کنیم. And this history is recorded in the early chapters of the book of Ezra. و این تاریخچه‌ای هم که مربوط میشه به کتاب حجی توی باب‌های اول کتاب عزرا توش نوشته شده. So, the Jews had been conquered by Babylon years earlier. میدونیم که یهودی ها سالیان سال قبل از این واقعه توسط بابل به اسارت برده شده بودن. And they were held in captivity in Babylon. بابلی ها اونها رو شکست دادن و تمامی بنی اسرائیل رو به عنوان برده گرفتن و با خودشون بردن. Jerusalem had been destroyed. Their temple in Jerusalem had been burnt down. اورشلیم نابود شد توی اون واقعه، یعنی اورشلیم رو و معبدی که در اورشلیم بود رو نابودش کردن. But the Babylonians were defeated by the Medes and the Persians. ولی بعدش میدونیم که مادها و پارسها اومدن و بابل رو شکست دادن و بر اونها غلبه کردن. And 3 years after the Persians and Medes had conquered the empire, then Cyrus, the king, decided to let the Jews go back to Jerusalem. و 3 سال بعد از این واقعه، یعنی 3 سال بعد از این که مادها و پارسا تونستن بابلی ها رو شکست بدن، کوروش اجازه بازگشت به سرزمین اسرائیل رو به یهودیان میده که برگردن دوباره به سرزمین خودشون. This was the year 536 BC. در حقیقت این سال 536 قبل از میلاد مسیح بوده. And we can read about this in Ezra chapter 1 and verses 1 to 4. که در رابطه با این زمان در کتاب عزرا میخونیم، صفحه 581 هستش، باب 1 4 آیه اول رو میخونیم. در نخستین سال کوروش شاه پارس برای اینکه کلام خداوند که به زبان ارمیا گفته شده بود به انجام رسد، خداوند روح کوروش شاه پارس را برانگیخت و او بیانیه‌ای در سرتاسر قلمرو خود صادر کرد و آن را بدین مضمون بنگاشت: کوروش شاه پارس چنین می‌فرماید: یهوه خدای آسمان ها تمامی حکومت های زمین را به من بخشیده و مرا برگماشته است تا در اورشلیم که در یهوداست خانه‌ای برای وی بنا کنم. هر کس از تمامی قوم او که در میان شماست خدایش با وی باشد میتواند به اورشلیم که در یهوداست برود و خانه یهوه خدای اسرائیل همان خدا را که در اورشلیم است بنا کند. پس هر که باقی مانده است در هر محلی که اقامت دارد، مردمان آن محل وی را با دادن نقره و طلا و اموال و چهارپایان همراه با هدایای اختیاری برای خانه خدا در اورشلیم حمایت کنند.
So, there you have it. Cyrus allows them to go back. پس اینجا در رابطه با این میخونیم که کوروش به بنی اسرائیل اجازه بازگشت به سرزمینشون رو میده. He even tells his people to give them what they need so they can go and rebuild the temple. و حتی به آدماش میگه که چیزهایی رو هم که بنی اسرائیل نیاز دارن تا برن و معبدشون رو دوباره بسازن و از نو بنا کنن رو هم بهشون بدن. And Ezra chapters 1 to 3 tell us about them going back and starting to get well into building the temple. و 3 باب اول کتاب ازرا هم در رابطه با همینه که اینها چطور برمیگردن به سرزمین اسرائیل و چطور شروع میکنن به ساخت دوباره معبد. But after a little bit of time that they've been back in Jerusalem, they run into problems. ولی بعد از یه مدت کوتاهی که برمیگردن به اورشلیم با مشکلاتی روبرو میشن. And we can see this if we turn to Ezra chapter 4. که اگه بریم به همین کتاب ازرا باب 4 صفحه 584 در رابطه با این واقعه میخونیم. And we'll read verses 1 and 2 first of all. 2 آیه اول باب 4 کتاب ازرا رو اول میخونیم. چون دشمنان یهودا و بنیامین شنیدند که قوم بازگشته از تبعید، معبدی برای یهوه خدای اسرائیل بنا می‌کنند. نزد زروبابل و سران خاندانها رفته ایشان را گفتند بگذارید ما نیز همراه شما بنا کنیم، زیرا ما نیز چون شما خدای شما را می‌جوییم و از زمان اسرحدون پادشاه آشور که ما را به اینجا آورد به او قربانی تقدیم می‌کنیم. So it says their enemies come to them and say, let us help you build the temple. پس تو این 2 آیه میگه که دشمناشون میان سمتشون و بهشون میگن که به ما اجازه بدین که توی کار ساخت دوباره معبد بهتون کمک کنیم. So obviously they've got some sort of plan to try and do damage to them. پس یعنی واضحه که یه نقشه‌ای داشتن که بیان بهشون نزدیک بشن و خسارتایی بهشون وارد کنن. And so let's read verse 3. حالا آیه 3 رو میخونیم. اما زروبابل و یشوع و دیگر سران خاندانهای اسرائیل به دیشان گفتند شما را با ما در بنای خانه خدای ما کاری نیست. ما خود به تنهایی آن را برای یهوه خدای اسرائیل بنا خواهیم کرد. چنانکه کوروش پادشاه شاه پارس به ما فرمان داده است. And they know that they're trying to do bad things. They say, no, we're doing it. We're building this with the order from King Cyrus. اینا میدونن که این دشمناشون با چه هدفی اومدن سراغشون، بنابراین بهشون اجازه این کار رو نمیدن و میگن ما خودمون طبق فرمان پادشاه کوروش خودمون این کار رو انجام میدیم. And you've got nothing to do with us. و بهشون میگن که نمیخوام شما با ما تو این کار شریک بشین. And that's what brings the problem in verses 4 and 5. حالا آیات 4 و 5 رو بخونیم میبینیم که همین میشه که مشکلات به وجود میاد. پس اقوام آن سرزمین دستان قوم یهودا را سست کرده ایشان را از کار بنا می ترساندند و بر ضد ایشان مشاوران اجیر می کردند تا ایشان را از رسیدن به مقصودشان باز دارند. آنها در تمامی ایام کوروش شاه پارس تا سلطنت داریوش شاه پارس به این کار ادامه دادند. So the people, their enemies, stopped them being able to build. بنابراین اون آدما یعنی دشمناشون کاری کردن که جلوی کار بازسازی معبد رو بگیرن. It says they bribe officials to work against them. بهشون میگه که یه سری مشاورهایی رو اجیر کرده بودن که بیان و بر خلاف اونها رفتار کنن و بهشون مشاوره بدن. And they try to discourage the people. و کاری کردن که مردم رو دلسرد کنن از بنای دوباره معبد. And it says they did this all the time of the reign of Cyrus, king of Persia. و میگه که در کل طول پادشاهی کوروش که پادشاه پارس بود این کار رو انجام میدادن و جلوی کار بازسازی رو گرفتن. Up until Darius became king. تا زمانی که داریوش پادشاه شد. And Darius didn't become king until 522 BC. So maybe they were doing this for about 10 years. و داریوش هم میدونیم که سال تقریبا 522 قبل از میلاد پادشاه شد. یعنی حدود 10 سال جلوی کار بازسازی اینها رو گرفته بودن. And the problems they caused stopped the people building the temple. و مشکلاتی اینها به وجود آوردن براشون که جلوی کار ساخت و ساز معبد رو بگیرن و مردم نتونن این کار رو انجام بدن. We can see this in verse 24. اگه آیه 24 همین باب 4 رو نگاه کنیم متوجه این موضوع میشیم. آنگاه کار بنای خانه خدا که در اورشلیم است باز ایستاد و تا 2مین سال سلطنت داریوش شاه پارس همچنان متوقف ماند.
So for years and years they didn't do any building. پس یعنی سالیان سال گذشت و اینها اصلا هیچ کاری برای ساختن اون بنا نکردن. And they only started again in the second year of King Darius. و تازه از سال دوم پادشاهی داریوش شروع کردن به ساختش. And this is 520 BC. که تقریبا میشه سال 520 قبل میلاد. So what started them building? چی باعث شد که اینا دوباره شروع به بازسازی کنن؟ Well, we get a clue when we read verses 1 and 2. اگر آیه 1 و 2 باب 5 رو بخونیم یه چیزی دستمون میاد که چی میشه که اینا شروع میکنن به کار بازسازی. آنگاه 2 نبی یعنی حجی و زکریا پسر ادو به نام خدای اسرائیل برای یهودیانی که در یهودا و اورشلیم بودند نبوت کردند. پس زروبابل پسر شعلتیل و یشوع پسر یوساداق برخاسته کار بنای خانه خدا را که در اورشلیم است از سر گرفتند و انبیای خدا همراهشان بوده از ایشان پشتیبانی می‌کردند. So what starts them building is the word of prophecy from Haggai and also another prophet called Zechariah. پس یعنی چیزی که باعث میشه اینها به خودشون بیان و شروع کنن به ساخت معبد این دوتا نبی و پیشگویی ها و نبوت هایی که این دوتا نبی میکردن بوده، یعنی حجی نبی و زکریای نبی. It says those two came with a message from God. و اینجا گفته که این دوتا نبی با پیامی از سمت خدا اومدن براشون. And once they gave this message, the ruler Zerubbabel and the high priest Joshua started building. و وقتی که این پیام رو از سمت خدا به این مردم دادن، رهبرشون زروبابل و کاهن اعظمشون یشوع شروع کردن دوباره کار ساخت معبد رو آغاز کردن. And the two prophets helped them. و اون دوتا نبی هم تو این کار باهاشون بودن و کمکشون میکردن. And it seems it started the people building as well. و به نظر میرسه که حتی مردم هم اومدن و تو کار ساخت کمک کردن. Because come to chapter 6 اگه بریم به باب 6 همین کتاب and verses 14 and 15. و آیات 14 و 15 رو بخونیم متوجه میشیم. صفحه 587 آیات 14 و 15. پس مشایخ یهودیان کار تجدید بنا را ادامه دادند و به واسطه نبوت‌های حجی نبی و زکریا پسر ادو کامیاب شدند. آنها بنای خانه را به فرمان خدای اسرائیل و فرمان کوروش و داریوش و اردشیر پادشاهان پارس به پایان رساندند. پس بنای خانه در روز 3 از ماه اذار در سال 6 داریوش پادشاه به پایان رسید. So the building starts, it continues and it completes. پس یعنی کار ساخت و ساز رو شروع کردن، ادامه دادن و به پایان رسوندن. And it was because of Haggai and Zechariah. و به خاطر کاری که حجی و زکریای نبی انجام داده بودن تونستن این کارو بکنن. Because it said in verse 14, they continued to build and prosper under the preaching of Haggai and Zechariah. توی آیه 14 میگه که اونها تونستن کار تجدید بنا رو ادامه بدن به واسطه نبوت‌های حجی نبی و زکریای نبی. That prophesying from them encouraged them to build the temple over a period of 4 years. و این پیشگویی هایی که این دو نبی میکردن براشون و نبوت هایی که میکردن به مردم این دلگرمی رو داد، اینطور تشویقشون کرد که توی یه بازه زمانی 4 ساله کار ساخت معبد رو به اتمام برسونن. So what did Haggai say that made a difference from when they weren't building to them completing building? پس حرفای حجی نبی چی بهشون گفته بود که اینقدرشون تأثیر گذاشته بود نسبت به زمانی که هیچ کاری نمی کردن و ساخت معبد رو کنار گذاشته بودن، ولی الان با حرفای حجی نبی کار ساخت معبد رو به اتمام رسوندن. We can find out by reading the book of Haggai. اگه کتاب خود حجی نبی رو بخونیم متوجه میشیم چه حرفایی بهشون زد. Because Haggai is a record of the prophecy which Haggai gave at the start of that period of 4 years. چون کتاب حجی کتابی از پیشگویی هایی هستش که حجی نبی در ابتدای کار ساخت معبد، ابتدای اون دوره 4 ساله این پیشگویی ها رو به مردم گفته بود. And as we said, there are 4 prophecies. و همونطوری هم که گفتیم کتاب حجی شامل 4 پیشگویی هستش.
and they occur over a 4-month period in that year at the start. و این 4 تا پیشگویی هم توی یه بازه زمانی 4 ماهه تو سال اول بازسازی اتفاق افتاده و بهشون گفته شده. And just to flesh it out, the first, in the Western equivalent, the first prophecy would have been at the end of August in that year. اگه بخوایم تاریخ‌ها رو با تقویم امروزی بگیم که مقدار قابل درک‌تر باشه، میتونیم بگیم پیشگویی اول اواخر ماه اوگست انجام شده. The second prophecy was about a month and a half later in the middle of October. و دومین پیشگویی تقریباً 1.5 ماه بعد از پیشگویی اول اتفاق افتاده، یعنی تقریباً اواسط ماه اکتبر. And the third and fourth prophecies come together in the middle of December. و پیشگویی سوم و چهارم هم با هم اتفاق افتاده تقریباً در وسط‌های ماه دسامبر. And we'll look at each of those prophecies in detail in this series of talks. که حالا توی این سری مجموعه از ویدیوها درباره هر کدوم از این پیشگویی‌ها با جزئیات قرار با هم بخونیم. So thank you very much. مرسی. And we'll see you in the next talk for prophecy 1. و توی ویدیوهای بعدی که در رابطه با پیشگویی اول هست می‌بینیمتون.